سلام، صبا هستم. خوش اومدید به ویدیوی جدید. تجربه امروز آقای 30 ساله ارسال کردن ولی خودشون تمایل نداشتن با صدای خودشون پخش بشه و اینکه اسمشون رو هم نگفتن. ناچار من تجربه رو از زبان خودشون تعریف میکنم. سال دوم دانشگاه بودم و به خاطر مشکلاتی که داشتم و هنوز هم دارم 3 شب پشت سر هم قبل خواب گریه میکردم و آرزوی مرگ میکردم. آخرین بار، یعنی همون باری که تجربم اتفاق افتاد، قبل از اینکه خوابم ببره توی دلم گفتم خدایا چرا منو نمیبری؟ چقدر باید التماست کنم؟ همون لحظه ساعت گوشیمو چک کردم. ساعت 1:15 نیمه شب بود. هوای شمال به شدت شرجی بود و برای من که به هوای شرجی عادت نداشتم واقعا این هوا سم بود. تو اتاق خوابگاه پنکه سقفی داشتیم ولی اصلا جوابگو نبود. به پشت روی تخت دراز کشیدم، ملافه رو انداختم روی قوزک پام، دستامو گذاشتم روی سینم، یه نفس عمیق کشیدم و گفتم واقعا دوست دارم بمیرم و برای همیشه خاموش بشم. دقیقا مثل زمان قبل از تولدم که جز سیاهی و خاموشی هیچ چیز دیگه یادم نیست. دقیقا همینا رو گفتم. بدون هیچ حرکتی به پشت و با تمرکز روی نفس کشیدنم به خواب رفتم. بعد یهو احساس تشنگی و گرمای شدیدی کردم. کف پاهام میسوخت. توی خواب و بیداری ملافه رو از روی قوزک پام کنار زدم. دیدم تحمل ندارم و نمیتونم گرمای داخل وجودم رو تحمل کنم. تشنگی داره منو میکشه. تصمیم گرفتم بلند شم برم آب بخورم. چشامو باز کردم و خواستم سری سرمو بالا بیارم. یه دفعه پس سرم درد خفیفی گرفت که باعث شد سرمو رها کنم. سرم افتاد روی بالشت. تجربه من در واقع شروع شده بود ولی خودم نمیدونستم. دقیقاً از اینجا به بعد زمان صفر شد. یعنی همه کارهایی که میکردم همزمان اتفاق میافتادن. نمیدونم چطوری بگم. به عنوان مثال شما از اتاقتون میرید بیرون، از یخچال آب برمیدارید و میخورید. لحظه‌ای که شما بلند میشید، راه میافتید، در یخچال رو باز میکنید، آب میخورید، همگی با هم اتفاق میافتن و شما همه رو همزمان درک میکنید. همون لحظه که سرم افتاد روی بالشت، توی گوشم صدای عجیب غریبی میپیچید، مثل صدایی که موتور یخچال داره. بعد سرمو بلند کردم. احساس خنکی خیلی خوبی کردم. گفتم آخش، راحت شدم. داشتم از گرما میمردم. این باد خنک از کجا اومد داخل؟ احساس میکردم انگار درون گل و شل بودم و اومدم بیرون. دقیقاً همین احساس از گل بیرون اومدن بهم دست داد. بعد نشستم روی تخت و دیدم قوزک پام هنوز زیر ملافه است. با خودم گفتم من که ملافه رو از روی پاهام برداشته بودم، چرا باز روی پاهامه؟ دوباره میخواستم ملافه رو از روی پاهام پس بزنم، دیدم پای چپم تکون نمیخوره. خواستم با پای دیگم پسش بزنم، دیدم پای دیگم هم تکون نمیخوره. با خودم گفتم احتمالاً پاهام خواب رفته. الان آروم برمیگردم سمت لبه تخت، چند ثانیه پاهام آویزون میمونن و درست میشه. آروم به سمت لبه تخت برگشتم. پایین رو نگاه کردم ببینم پاهام که آویزونه وضعیتش چطوریه که دیدم پاهام نیست. با خودم گفتم پاهام کو؟ از گوشه چشمم روی تخت میدیدم که پاهام هنوز زیر ملافه است. یکم ترسیدم. با خودم گفتم یعنی چی؟ اومدم برگردم ببینم چی شده و چرا من بلند شدم ولی پاهام هنوز روی تخت و زیر ملافه است که یه دفعه یک صدا که شبیه صدای خودم بود با لحن آمرانه و هشدار دهنده‌ای گفت سمت چپتو نگاه کن. بدون اینکه تعجب کنم فوراً سرمو برگردوندم و سمت چپمو نگاه کردم. ولی کلی سوال توی همین یه لحظه برام ایجاد شد. یکی این که سمت راستم که این صدا از اونجا اومد دیوار بود. این شخص کی بود؟ چجوری اونجا جا شده؟ اصلا کجا نشسته؟ چرا صدا شبیه صدای منه؟ یه دفعه صداشو توی درونم شنیدم. همون جایی که این سوالات مطرح شده بود. با همون لحن خودش گفت جایگاه من وسط سینه توئه. و انگار من این موجود رو سالها بود که میشناختم. خیلی پاک و معصوم بود. نسخه کامل من بود و من یک انعکاس یا یک کپی از اون وجود بودم. در مقابل عظمتش احساس حقارت میکردم. همونطور که آدم جنس مخالفش رو میبینه و همه چیزایی که دوست داره رو در اون طرف پیدا میکنه و عاشقش میشه، منم به اون وجود علاقه پیدا کردم. بهم گفت من همیشه با تو بودم. هر کار خوبی که کردی من کردم و هر کار بدی که کردی خودت کردی و منم کاملا حرفاشو قبول داشتم. بعد این حس در من به وجود اومد که قراره برم خونه.
انگار من متعلق به اونجا بودم که میخواستم برم و زمین برام شبیه یک مسافرخونه کثیف و بیدر و پیکر بود. از اینکه میدونستم دارم میرم خونه خیلی احساس رضایت میکردم. ولی هنوزم نمیدونستم که روحم و از بدنم بیرون اومدم. فقط این افکار و این احساسات رو در مورد رفتن به خونه اصلیم داشتم. ولی به فکرم هم نمیرسید که مردم. توجه کنید که همه اینها همزمان اتفاق می افتاد. وقتی گفت سمت چپتو ببین، من سمت چپم رو نگاه کردم و متوجه شدم وسط یک جای تاریک قرار دارم. کاملا تاریکی بود. با خودم گفتم این اتاق هیچ وقت انقدر تاریک نمی شد. چی شده؟ دوباره با خودم گفتم اون کسی که با من حرف میزد کجا رفت؟ که همون لحظه که این فکر از درونم گذشت احساس کردم پشت سرمه. پشت کتف راستم به فاصله 3 متری من ایستاده بود. با خودم گفتم اون موجود چی پوشیده و بلافاصله توی ذهنم لباس سفید بلند القا شد. لباس حریر سفید به رنگ شیری و بلند. یه لباس شبیه لباسای عربی بود ولی قشنگتر. و فهمیدم که این وجود خود برتر منه. من این راهنما یعنی خود برترم و تا آخر تجربم ندیدم. احساس میکردم که نباید ببینمش چون تحمل دیدنش رو نداشتم. بعد متوجه یک چیز یا یک پدیده عجیب سمت راستم شدم که به صورت مورب با زاویه 45 درجه به سمت پایین میچرخید. چیزی شبیه گرداب. یعنی دارم خواب میبینم؟ این چیز عجیب چیه وسط اتاق؟ مثل گرداب در جهت خلاف عقربه‌های ساعت میچرخید. از چیزی که میدیدم خیلی متعجب بودم. یکم رفتم جلوتر. دیدم که این گرداب به رنگ سیاه و آبی نفتیه. با خودم گفتم خیلی قشنگه. چشمامو زوم کردم روی رنگ آبی نفتی که توی گرداب بود. که دیدم این رنگ خیلی دوره. درسته که جلوی چشمامه ولی از من خیلی دوره. مثل اینکه توی آسمون کهکشان راه شیری رو میبینی، حتی با تلسکوپ هم ببینی بازم میفهمی و میدونی که دوره. منم همین حس رو به اون رنگ آبی نفتی داشتم. در واقع من روی این رنگ تمرکز کردم. میخواستم از نزدیک ببینمش و یک دفعه چشمام هزاران کیلومتر زوم شد. ولی باز هم به مبدأش نرسیدم. یعنی هر چقدر زوم می شدم و مابقی فضا رو پس می زدم بازم به مبدأش نمی رسیدم. هر جور هم که با دقت نگاه کردم می دیدم که این گرداب هیچ انتهایی نداره. من مبدأ هستی رو زمانی که به گرداب خیره شدم حس کردم. خدا انگار اونجا بود. عشق مادرانه ای از داخل اون گرداب به سمتم سرازیر بود. عشقی که به سمتم می اومد شبیه تپش قلب بود. البته اینو بگم که محبت خود برترم با اون عشق مادرانه داخل گرداب یکی نبود. خود برترم فقط به هم حس این رو داد که خیلی پاک و معصوم و یاری دهنده است. ولی اون محبتی که داخل گرداب حس کردم مثل آغوش مادر گرم و صمیمی بود. جنسیت خود برترم مرد بود و عشقی که از خدا از طریق اون گرداب به هم میرسید انگار مادرانه بود. این دوتا با هم فرق داشتن. و این عشقی که از طرف گرداب سرازیر میشد باعث شرمندگیم بود و با خودم میگفتم واقعا من ارزش دریافت این عشق رو دارم. بعد متوجه بالای گرداب شدم. دیدم یه فضایی به اندازه 1 متر در 2 متر بالای گرداب هست که کلی ذره زرد طلایی رنگ هم توی اون فضا شناورن. با خودم گفتم این چیه؟ شبیه روح آدم هاست. و می دیدم بعضی از این ذرات یه دفعه مکیده می شدن داخل گرداب ولی بیشمار ذره هنوز اون بالا این طرف و اون طرف می رفتن. یکم به گرداب نزدیکتر شدم. گرداب اوریب به سمت قبله بود. دیدم این ذرات 3 دور داخل بدنه این گرداب می چرخن بعد می افتن وسطش. حجم این ذراتی که داخل گرداب می چرخیدن خیلی زیاد بود و موسیقی خیلی زیبایی هم از ته گرداب شنیده می شد. عاشق این موسیقی شده بودم و خیلی تعجب کردم. مگه میشه یک صدا اینقدر آرامش بخش باشه؟ و همزمان یک سوال توی ذهنم شکل گرفت. این گرداب چیه؟ یه دفعه راهنمام یا همون خود برترم از پشت سرم به هم نزدیک شد و گفت این مرگه. حالا میخوای بمیری؟ من ترسیدم و خودم رو عقب کشیدم. دستامو گذاشتم روی چشمام، سرمو تکون دادم، گفتم نه مادرم. تنها دلیلی که آوردم مادرم بود. انگار خود برتر من با یک کسایی داشت حرف میزد ولی چون من ترسیده بودم متوجه حرفاشون نمی شدم. فقط گفتن که این هنوز کاراش مونده.
بعد توی همون حالتی که ترسیده بودم و چشمامو بسته بودم و به سیاهی خیره شده بودم، یه دفعه از پشت سر کشیده شدم. احساس کردم اونقدر سری منو از عقب کشیدن که جفت پاهام روی هوا شناور شد. توی همین لحظه یک دفعه نور سفید رنگی جلوی چشمامو گرفت و من دیگه هیچ چیزی نمیدیدم. کلاً سفیدی بود. چشمامو میبستم، سفیدی میدیدم، باز میکردم، سفیدی میدیدم. یهو احساس کردم داخل اتاقمم و سر و سینه روحم برگشته به جسمم، ولی پاهام مثل بادبادک روی هوا شناور بود. باز این سفیدی ترسناک تمومی نداشت. خیلی ازش میترسیدم. ترسناکیش به خاطر این بود که نمیتونستم نبینمش. در هر حالتی وجود داشت و میدیدمش. به خودم میگفتم تو سکته کردی و داری میمیری، ولی باز به خودم دلداری میدادم نترس، هیچی نمیشه. حتی تصمیم گرفتم اشهدم رو هم بخونم، ولی توی ذهنم انگار زبونم قفل شده بود. انگار ذهن آدمم زبونی داره و قفل میشه. بعد آروم آروم روحم تا نوک انگشت شست پای راستم برگشت توی جسمم، اما هنوز همه جا رو سفید میدیدم. یه دفعه یه صدایی مثل بسته شدن دستبند، ولی خیلی آرومتر از نوک انگشتای پام شروع شد و تا پشت سرم رفت و یه لرزش خفیف از نوک انگشتام حس کردم تا ستون فقراتم و تا سرم. و صدای قژقژ باز توی گوشم میپیچید. یه صدای جیز مانندی داشت و یک حرکت مایه مانندی از پایین نوک انگشتم تا پشت سرم به وجود اومد. لحظات آخر حس میکردم دست و پا میزنم تا روحم درست توی کالبدم جا بشه و انرژی حیات توی همه جای بدنم دوباره جاری بشه. یه دفعه سفیدی از جلوی چشمام کنار رفت و من تاریکی رو پشت پلک چشمم دیدم. صدای گوشم خاموش شد. روی نفسم تمرکز کردم و دیدم دارم نفس میکشم. سراسیمه بدون اینکه چشمامو باز کنم سریع از جام بلند شدم و بعد چشمامو باز کردم. من به جسم برگشته بودم. در مورد خود برتر که در این تجربه بهش اشاره شده، خود برتر ما بخشی از ماست که به خدا متصل میمونه. این خود خدایی در درون همه ما وجود داره. خالصترین بخش ما یا بالاترین خود ما هرگز ما رو رها نمی‌کنه و هیچ منیتی هم در اون وجود نداره. خود برتر ما همون شهود ماست. یک منبع درونی که هر زمان که به راهنمایی نیاز داریم میتونیم بهش مراجعه کنیم. در تجربیات نزدیک به مرگ زیادی خود برتر به نوعی ادراک شده. مثلا تجربه نزدیک به مرگ دایان موریسی، استیون نوواک، لیندا استوارت، ولی ملن توماس بندیکت کاملترین تعریف از خود برتر رو در تجربه عمیقش درک کرده. تمام تجربه‌گرانی که اسمشون رو آوردم، تجربهشون در کانال موجود هست. قسمتی از تجربه نزدیک به مرگ توماس بندیکت رو که مربوط به خود برتر هست با هم میشنویم. نور مرتب تغییر شکل میداد، به شکل‌هایی مانند مسیح، بودا، کریشنا و غیره. همونطور که نور تجلی‌های مختلفش رو برای من هویدا می‌کرد، متوجه شدم که چیزی که می‌بینم در حقیقت شبکه و سرچشمه خود برتره. نور به یک شبکه تبدیل شد، یک ماندالا از ارواح انسانی. دیدم چیزی که ما خود برتر می‌نامیم در واقع یک شبکه است و همچنین یک مجرای اتصال به مبدأ و سرچشمه هستی. یک تجربه مستقیم و بدون واسطه از مبدأ که هر کدوم از ما از اون میاییم و در واقع نور خودشو برای من در خالصترین فرم انرژی خودش متجلی کرد. برای من کاملا واضح شد که تمام خودهای بالاتر به هم متصل هستند و یک وجود واحدن. همه انسانها به هم متصل و در حقیقت یک وجود هستند. ما در حقیقت همه یکی هستیم و جنبه ها و تجلی های مختلف یک وجود واحدیم. به من گفته شد که این وجود واحد مختص به هیچ دین و مذهب خاصی نیست. این ماندالا از ارواح انسانی زیباترین چیزی بود که دیدم. من وارد اون شدم و احساس عشق اون بیشتر از طاقت بود. عشقی بود از نوع شفادهنده و حیات بخش. ما یک شبکه در اطراف زمین داریم که در اون شبکه همه خودهای برتر به هم متصلن. مانند یک درجه لطیف از انرژی اطرافمون که در سطح روح قرار داره. ما زیباترین موجودات هستیم.
روح انسانی و این شبکه که همه با هم به وجود آوردیم خارق العاده است.